گذشته‌ای که جهان فراموشش کرده بود با یه جمله برمیگرده. مریم تنها عشقم بود. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 18 سریال شهر دور خوش اومدین. اگر میخوای ویدیوهای بعدی رو از دست ندی حتما کانال رو سابسکرایب کن. آلیا و جهان از دادگاه برمیگردن خونه و جهان به مادرش میگه دیگه نمیتونی آلیا رو تحت فشار بذاری که طلاق بگیره، چون که دادگاه رأیش رو داد و تا 3 سال دیگه هم نمیتونه اقدام کنه برای طلاق. صداقت عصبانی میشه و وقتی میره ناره و کایا و امو خیلی خوشحال میشن و ابراز خوشحالی میکنن. وقتی آلیا و جهان میرن توی اتاقشون، آلیا میخواد بدونه که دلیل حرفای جهان چی بوده و این که بهش گفته دوستت دارم و ابراز علاقه کرده واقعی بوده یا نه. جهان زیر بار نمیره و میگه اینطوری گفتم که توی دادگاه طلاق نگیریم، مجبور شدم. فکر میکنی که حرفام واقعیت داشته؟ بعدم سر اومدن و شهادت دادن عبور با هم دیگه دعواشون میشه و جهان به آلیا میگه تو از مینه استفاده نکردی، ولی اگرم استفاده میکردی به خاطر اینکه ازدواجمون واقعی نیست شهادتش بی خود میشد. من به تو خیانت نکردم، این خیانت محسوب نمیشه. آلیا میگه خب پس منم همین کارو بکنم، پس خیانت محسوب نمیشه دیگه. جهان میگه من تو رو مجبور به این ازدواج کردم، به خاطر همینم فداکاری میکنم و تا زمانی که با تو زن و شوهر هستیم با هیچ زنی رابطه نخواهم داشت. مینه خورد و شکسته تر از گذشته میاد خونه و آلیا میخواد بفهمه که جهان تا حالا عاشق شده یا نه. جهان میگه من دوست نداشتن رو یاد گرفتم، چون آدم چیزی رو که دوستش داره رو از دست میده. الانم این پرونده رو من بردم و تو باید بری روی اون تخت بخوابی. ناره میاد دنبال آلیا که باهاش صحبت کنه و بفهمه که چه اتفاقی افتاده و بعدم ازش میپرسه که اگر تو با جهان یه جور دیگه آشنا میشدی توی یه موقعیت دیگه واقعا بهش حس پیدا نمیکردی؟ آلیا میخواد تفره بره و میگه من اون زمان که با بوران ازدواج کردم توی کانادا زندگی میکردم و زندگیم یه چیز دیگه ای بود. بعدم بوران اومد و زندگیم یه طور دیگه ای شد. نمیتونم با توجه به آلیایی که الان هستم جواب بدم. وقتی ناره بهش میگه منظورم عشق در یک نگاه بود، آلیا میمونه که چی بگه و ناره مطلبو میگیره که آلیام به جهان حس داره. شاهین به ناره زنگ میزنه که ببینه رفت پیش زرین و چه اتفاقی افتاد. ولی ناره یاد حرفای زرین میفته و تصمیم میگیره که به شاهین بگه زرین ازدواج نمیکنه و نگران نباش و فکرتو بذار روی دادگاه فردات. همون موقع هم کایا میاد و راجع به آزادی شاهین و این که میخواد بره دنبال زرین صحبت میکنه و ناره از این که داره واقعیت رو کتمان میکنه ناراحت میشه و میره. دمیر برای خواستگاری زرین اومده و کلی خرید کرده. زرین در جواب مادرش که میگه برو چایی بریز نمیخواد چایی بریزه و میگه من اون لباس عروس رو نمیپوشم. از مادرش میخواد که تنهاشون بذاره و دمیر به زرین میگه باید اون لباس عروس رو بپوشی. شیدا هم با لباس عروس از خونش رفت. دقیقاً همونطوری میای پیش من. وگرنه برای آزادی شاهین کاری نمی کنم. صداقت جهان رو صدا کرده که بهش بگه تو رئیس آلبورایی، باید قوی باشی. نباید عاشق این زن بشی. اگر به اون دکتر عبور بخوای آسیب بزنی یا بکشیش که نباید همچین کاری بکنی، خیلی بد میشه. ولی اون باید بره چون که به زن چشم داره. جهان عصبانی میشه و از حسادت میخواد بترکه. صداقت میگه دقیقاً از همین حسودیت میترسیدم. باید بیخیال عبور بشی. متوجهی که تحت فشارش بذاری باعث چه خطری میشه. آلیا به زور سوار ماشین جهان میشه که برسونتش بیمارستان و توی ماشین دکمش میفته و وقتی جهان میخواد روی پیراهنش دست بذاره آلیا معذب میشه. وقتی میرسن جلوی بیمارستان جهان او رو میبینه و به آلیا میگه ما رو تنها بذار و به هم اعتماد کن. میخوام فقط باهاش حرف بزنم. به اور میگه تو اومدی توی دادگاه و شهادت دادی. دیدی که تلاشت نتیجه نداشت، ولی من آدمی نیستم که به راحتی حرفاتو فراموش کنم. دارم با زبون خوش بهت میگم. از این دختر دور میمونی. تو کافه و توی اتاق کارش نمیری ببینیش. ببین دختره داره به این خوبی کارشو میکنه. باعث نشو که از کارش بیکار بشه. قسم میخورم اگر خبردار بشم که دوباره سمتش رفتی جلوت ظاهر میشم. مینه میخواد راجع به دادگاه دیروز با آلیا صحبت کنه و تحت فشارش میذاره که چرا منو به عنوان شاهد نبردی؟ چون که اونجوری از جهان طلاق نمیگرفتی. تو هم نمیخوای این کارو بکنی. فکر کردی که جهان دوستت داره؟ فکر کردی این حرفاش واقعیت داره؟
تو میتونستی توی یه جلسه طلاق بگیری ولی این کارو نکردی. جهان میره به زنموش و زرین سر میزنه و از فیدان میخواد که از این لجبازیش دست برداره و بهش میگه کایا زرین رو خیلی دوست داشت. فیدان میگه خودت هم میدونی که این قضیه تموم نمیشد. زرین میره توی اتاقش و به لباس عروسش نگاه میکنه و شروع میکنه به گریه کردن. اوزگان وقتی میاد خونه و میبینه که ناره توی فکره، ازش میپرسه چرا به کایا نگفتی که زرین با دمیر ازدواج میکنه؟ ناره بهش میگه تو توی این موضوع دخالت نکن و به کسی چیزی نگو. اون برای طلاق نگرفتن آلیا و جهان نذر کرده بوده که باقلوا بپزه و قدیر داره باقلواها رو میذاره توی ماشین و آلیا میاد و همون موقع هم صداقت میاد. سریع ماشین رو میبندن که قدیر بره و صداقت هم متوجه موضوع نمیشه. آلیا وقتی که میاد توی اتاقشون میبینه که جهان داره تخت رو عوض میکنه و به آلیا میگه باید روی این تخت بخوابی. اون مبلم فرستادم رفت. سر این قضیه با آلیا بحثشون میشه و آلیا میاد از مظفر میپرسه که اون مبل کجا بردین. مظفرم الکی به کامیوندار زنگ میزنه و به آلیا میگه بردنش عرفا توی کارگامون. آخر شب اور وقتی که میبینه مینه حال نداره بهش پیشنهاد میده که با هم برن رستوران. جهان وقتی میاد توی اتاق و میبینه که آلیا جا انداخته روی زمین و خوابیده، بیدارش میکنه و میگه باید بری روی تخت بخوابی. وقتی با عصبانیت آلیا رو میندازه روی تخت و خم میشه روش، آلیا هنگ میکنه. اور و مینه رفتن رستوران و اور بحثو میکشونه به این که چرا آلیا و جهان از همدیگه جدا نشدن. مینه میگه به خاطر وصیت بوران بوده. این ازدواج واقعی نیست. خیالتون راحت. من و شما توی یه مسیر هستیم. منم میدونم که شما آلیا رو دوست دارین. منم میدونم که شما به اندازه من دوست داشتین که اونا از هم طلاق بگیرن. اور میگه نه، اونا همدیگه رو دوست دارن. توی دادگاه دیدم. وقتی که جهان به آلیا ابراز علاقه کرد، باید صورت آلیا رو میدیدین. چشماش برق زد. ما مسافر یه مسیر نیستیم. مینه اشک توی چشماش پر میشه و خنده عصبی میزنه و میگه واقعاً؟ بشقابو میشکنه و میگه چقدر همدیگه رو دوست دارن. شروع میکنه به ریخت و پاش کردن و حمله عصبیش بالا میگیره. اور از گوشی مینه زنگ میزنه به جهان و میگه من اور هستم، بیاین اینجا. مینه حالش خوب نیست، باید ببرینش خونه. جهان خودشو میرسونه به رستوران و مینه رو با خودش میبره. اور یه پیام به آلیا میده که شرمنده، خیلی متاسفم، ولی آقا جهان پیش مینه خانومه. جهان مینه رو روی مبل میخوامونه و پتو روش میکشه. همون موقع هم زنگ در زده میشه و آلیا رو پشت در میبینه و بهش میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ آلیا میگه تو اینجا چی کار داری؟ جهان میارتش داخل و میگه ببین حالش خراب شد و حمله عصبی بهش دست داد. به خاطر همین مجبور شدم بیارمش اینجا. کی به تو خبر داد؟ اون اور خبر داد؟ الان میرم حقشو میذارم کف دستش. وقتی جهان میره مینه از جاش بلند میشه و به آلیا میگه برای چی اومدی توی خونم؟ آلیا سعی میکنه که آرومش کنه و بهش میگه نگاه کن ببین به چه روزی افتادی. من به جهان درخواست طلاق دادم. اون مرد هر کاری کرد که طلاق نگیره. اون تو رو دوست نداره. چرا با خودت این کارا رو میکنی؟ مینه زیر بار نمیره و میگه فکر کردی تو رو دوست داره؟ اینو باور کردی؟ اینطوریه؟ دست آلیا رو میکشه و میگه پس بذار یه چیزی نشونت بدم. اون تو رو هم دوست نخواهد داشت. اون فقط یه نفر رو دوست داشته. مریم رو دوست داشته. فیلم بوران رو میذاره و اشاره میکنه به اون قسمتی که بوران گفته بود رمزو با قلبت باز کن. مینه میگه میدونی رمزش چی بود؟ رمز این فیلم مریم بود. جهان میره دم در خونه او رو میکشونتش بیرون و شروع میکنه به کتک زدنش. آلیا وقتی میاد خونه متوجه میشه که جهان رو بردن کلانتری. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. صبح جهان رو از توی کلانتری میارن بیرون و صداقت عصبانی از این که چرا جهان با او رو همچین کاری کرده و میکشتش کنار و میگه این مرده اگر زبون باز بکنه باید چیکار کنیم. وقتی میرسن خونه صداقت به آلیا میگه تو چیکار کردی که پسرم و اون دکتره افتادن به جون هم؟ چرا اون دکتره انقدر بهت توجه میکنه؟ آلیا میگه شما به چه حقی دارین منو متهم میکنین؟ همچین حقی ندارین. صداقت میگه من مادر شوهرت هستم. به خاطر همین حق دارم. آلیا میگه پس منم عروستون هستم. منم مستحق احترام هستم. وقتی با جهان میان توی اتاقشون جهان میگه اون یارو به من زنگ زد که بیا مینه رو ببر. منم رفتم اونجا، چیز دیگه ای هم نیست. ولی اون چرا به تو خبر داد؟ به خاطر همین یه حیله‌ای توی مغزش هست. حالا فهمیدی که چرا گفتم از این یارو فاصله بگیر؟ آلیا سکوت میکنه و میگه باشه.
بعد از جهان میپرسه که چرا اصلا مینه رو دوست نداشتی؟ جهان میگه چند بار این سوال از من میپرسی؟ آلیا باز سکوت میکنه و حرفی از مریم نمیزنه. زرین آماده شده برای عقد و از مادرش میخواد که انگشتر کایا رو بهش پس بده. این آخرین چیزیه که از کایا براش مونده. مینه از تلفن ثابت زنگ میزنه به جهان و میگه بابت اتفاقات دیروز متاسفم. ولی این اور بود که ماجرا رو شروع کرد، نه من. اون از آلیا خوشش میاد. به نظر منم خیلی به هم میان. جهان تلفنش رو قطع میکنه. ناره داره از خونش میره بیرون و اسکانم تعقیبش میکنه. آلیا فکرش درگیر مریم میشه و حرفایی که با ناره زده بود راجع به زیر زمین. وقتی میره پایین میبینه که در قفله. ناره میره دم خونه دمیر که از این ازدواج منصرفش کنه و بهش میگه تو با برادر من مشکل داری. موضوع الان شاهین و زرین نیستن. برای انتقام شیدا میخوای این کارو بکنی. ولی شیدا برادرم رو دوست داشت. عاشق برادرم شده بود و اینو برای من تعریف کرد. دمیر عصبانی میشه و میگه دروغ نگو. ناره میگه وقتی که دید داداشم بهش حس نداره خودش رو کشت. دمیر اعصابش به هم میریزه و کم مونده که ناره رو بزنه و بهش میگه از اینجا برو. وقتی دمیر میره، ازکان که همه چیز رو شنیده بوده به ناره میگه نتونستی متقاعدش کنی؟ پس به خاطر شاهین هیچی نگفتی. من الان زنگ میزنم به کایا و همه چیز رو میگم. میشینه توی ماشینش و زنگ میزنه به کایا و میگه دمیر و زرین دارن ازدواج میکنن. همه چیز رو از تو پنهون کرده بودن. کایا با عجله سوار ماشینش میشه و جهان و بقیه هم به دنبالش. ناره به جهان زنگ میزنه که بریم دنبال کایا. زرین و دمیر دارن ازدواج میکنن. دمیر توی مسیر حالت خفگی بهش دست میده و پیاده میشه و به خودش میگه طاقت بیار، چیزی نمونده که انتقامت رو بگیری. عاقد میخواد از زرین بله بگیره که کایا با عصبانیت وارد میشه و جهان و بقیه هم به دنبالش. همه چیز به هم میریزه و فیدان نگرانه که نکنه زرین چیزی بگه. زرین به کایا میگه اگر من با دمیر ازدواج نکنم داداشم از زندان آزاد نمیشه. کایا میگه چه ربطی داره؟ زرین بیا بریم، به شاهین چه ربطی داره؟ ناره میگه یه فیلمی هست که شاهین رو نجات میده، اون دست دمیره. جهان به دمیر میگه از خر شیطون بیا پایین. بعد عمری مثل آدما رفتار کن، مگه تو شیطانی؟ دمیر میگه چطوره؟ این که عشق آدم رو از آدم بگیرن حس خوبی داره بزمجه؟ خیلی دلتون به درد اومد؟ قدیر و مظفر به زور کایا رو میبرن بیرون و کایا به ناره میگه تو از پشت به من خنجر زدی. دیگه خواهری مثل تو ندارم. جهان به خاطر اینکه کایا کار دیگه انجام نده با اسلحه میزنه توی سرش و بیهوشش میکنه و میبرتش. زرین سر عقد یاد حرفای کایا و قول و قرارشون میفته و به چشمای مادرش نگاه میکنه و بله میگه. جهان به آلیا زنگ میزنه که کمکش کنه و وقتی که آلیا داره میره مینه سر راهش رو میگیره و میخواد بدونه که راجب مریم چیزی به جهان گفته یا نه. به آلیا میگه راجب مریم کنجکاو شو. توی دادگاه همه چیز بر علیه شاهینه و وقتی که میخوان رأی رو بدن دمیر اون فیلم رو برای وکیل شاهین میفرسته و همه چیز عوض میشه. فیدان دخترش رو به دمیر میسپره و با هم میرن. آلیا میاد خونه و میگه باید کایا رو به هوش بیاری تا دوباره بهش آرام بخش بزنم. بعدم با جهان احساس همدردی میکنه و دستشو میذاره روی شونه جهان و میگه تو هیچ گناهی نداری. دمیر زرین رو میاره خونه و به پدرش میگه عروس تو آوردم. آلیا وقتی دوباره میره بیمارستان توی کافه او رو میبینه و بهش میگه شما دیشب چرا همچین کاری کردین؟ کارتون خیلی زشت بود. اور میگه نکنه شما به آقا جهان اطمینان ندارین. آلیا میگه این به شما هیچ ربطی نداره. من نمیفهمم شما چرا این کارو کردین. اور میگه من فقط خواستم به شما کمک کنم. به نظرم زیاد به این دیار عادت نکنین. وقتی سعی دارین که زندگی بچه‌تون رو نجات بدین، نمیخوام به پرتگاه بزرگتری کشیده بشین. وقتی آلیا رو صدا میکنن، حرف اور نیمه کاره میمونه. شاهین آزاد شده و فهمیده که زرین به خاطرش ازدواج کرده. فیدان و ناره رفتن جلوی دادگاه و شاهین به ناره میگه اصلا به زرین فکر نکردین؟ فکر نکردین که اون چی میشه؟ سوار ماشینش میشه که به سمت خونه دمیر بره. ازگان جلوی ناره سبز میشه و میگه بدون اینکه شرم کنی تا اینجا اومدی؟ همون موقع هم جهان میاد و به ناره میگه میخوام باهاش صحبت کنم. شروع میکنه به کتک زدن ازگان و بخواد روش اسلحه بکشه که
ناره نمیذاره و میگه نکن داداش، ارزشش رو نداره. جهان به ناره میگه همین الان با من میای عمارت و هرچی توی ماشین داری بردار بیار. دیگه نمیخوام برگردی به خونت. شاهین میره جلوی خونه دمیر و میخواد زرین رو با خودش ببره که آدمای دمیر جلوشو میگیرن و کتککاری میشه و دمیر به آدماش میگه بس دیگه. شاهین میخواد زرین رو با خودش ببره و زرین میگه دیگه نمیشه داداش. من امروز امضا زدم و زن این آدم شدم. همدیگه رو بغل میکنن و زرین میگه تو به خاطر من خیلی کارا کردی. منم باید این کارو میکردم. شاهین با ناراحتی از زرین جدا میشه و میره. جهان وقتی ناره رو میاره خونه صداقت از این عصبانی میشه که دوباره این میخواد برگرده پیش شاهین. کایا توی خواب و بیداری و وقتی ناره رو میبینه ازش عذرخواهی میکنه و ناره هم دستشو میبوسه و همدیگر رو بغل میکنن. آلیا توی آشپزخونه داره شیر گرم میکنه و به جهان میگه خوب شد که ناره رو آوردی اینجا. جهان میگه کاشکی که مامانم هم اینو بفهمه. آلیا میگه اگه مامانت اینو بفهمه که انقلاب میشه. با هم میخندن و شیر سر میره و دست آلیا میسوزه. موقعی که جهان دست آلیا رو میگیره زیر آب سرد، شرم و حیا و خجالت و عشق با هم یکی میشه و آلیا خودشو جمع جور میکنه و میگه خودم پانسمانش میکنم. وقتی میره توی اتاقش از توی کت جهان یک کلید بزرگ پیدا میکنه و حدس میزنه که برای در پایین باشه. وقتی دمیر میاد توی اتاق زرین و میخواد بهش نزدیک بشه، زرین چشماشو میبنده و میگه هر کاری میخوای بکنی بکن. آلیا مبلش رو از طریق اومو پیدا کرده و آورده توی اتاق و سر همین با جهان بحثشون میشه. آلیا با کلید میره زیر زمین و در رو باز میکنه و تمام اتاق رو بررسی میکنه و یه CD پیدا میکنه و میذاره که پخش بشه. فیلم متعلق به یه عروسیه و صورت عروس پوشیده است. یه مردی با اسلحه میاد شلیک میکنه به پدر جهان و بوران و میکشتش. آلیا شوکه میشه و همون موقع هم جهان وارد اتاق میشه و آلیا ازش میپرسه باباتون رو توی روز عروسی کشتن؟ توی همین عمارته. بوران و همه هم هستن. این عروسی کیه؟ جهان میگه عروسی من بوده. آلیا میگه مریم. پس رمز مریم بود نه؟ همون که بوران تو فیلم گفت. زنی که توی قلبته تنها عشقه. جهان چشماش پر از اشک میشه و میگه تنها عشقم مریمه. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. شما اگر به جای آلیا بودین با فهمیدن این راز چی کار میکردین؟ توی کامنت ها حتما بنویسید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.